وإذا سمعوا ما أنزل إلى الرسول ترى أعينهم تفيض من الدمع مما عرفوا من الحق يقولون ربنا آمنا فاكتبنا مع الشاهدين. و چون آیاتی را که بر پیامبر نازل شده بشنوند، چشمهای آنها را می‌بینی که اشک ریزان می‌شود به خاطر حقیقتی که دریافته اند و می‌گویند پروردگارا ایمان آوردیم، پس ما را در زمره گواهان بنویس. وما لنا لا نؤمن بالله وما جاءنا من الحق ونطمع أن يدخلنا ربنا مع القوم الصالحين. چرا به خدا و آنچه از حق به ما رسیده است ایمان نیاوریم، در حالی که آرزو داریم پروردگارمان ما را در زمره صالحان درآورد. فأثابهم الله بما قالوا جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وذلك جزاء المحسنين. پس خداوند به خاطر این سخن که گفتند به آنها باغ‌های از بهشت پاداش داد که از زیر درختان آن نهرها جاری است و جاودانه در آن خواهند ماند و این است جزای نیکوکاران. والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب الجحیم. و کسانی که کافر شدند و آیات ما را تکذیب کردند آنها اهل دوزخند. يا أيها الذين آمنوا لا تحرموا طيبات ما أحل الله لكم ولا تعتدوا إن الله لا يحب المعتدين. ای کسانی که ایمان آورده اید، چیزهای پاکیزه ای را که خداوند برای شما حلال کرده است بر خود حرام نکنید و از حد تجاوز ننمایید، همانا خداوند متجاوزان را دوست نمی دارد. وَكُلُوا مِمَّا رَزَقَكُمُ اللَّهُ حَلَالًا طَيِّبًا وَاتَّقُوا اللَّهَ الَّذِي أَنْتُمْ بِهِ مُؤْمِنُونَ. و از چیزهای حلال و پاکیزه ای که خداوند به شما روزی داده است بخورید و از خداوندی که به او ایمان دارید بترسید. لا يؤاخذكم الله باللغو في أيمانكم ولكن يؤاخذكم بما عقدتم الأيمان فكفارته إطعام 10 مساكين من أوسط ما تطعمون أهليكم أو كسوتهم أو تحرير رقبة فمن لم يجد فصيام 3 أيام ذلك كفارة أيمانكم إذا حلفتم واحفظوا أيمانكم كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تشكرون. خداوند شما را به خاطر سوگندهای لغوتان مؤاخذه نمی کند، ولی شما را به خاطر سوگندهایی که از روی قصد محکم کرده اید مؤاخذه می کند. پس کفاری آن اطعام 10 مسکین است از غذاهای متوسطی که به خانواده خود می خورانید، یا لباس پوشانید آنها را و یا آزاد کردن یک برده. پس اگر کسی نیابد 3 روز روزه بگیرد، این کفاره سوگندهای شماست هرگاه که سوگند یاد کردید و سوگندهای خود را حفظ کنید و نشکنید. این چنین خداوند آیات خود را برای شما بیان می کند، باشد که شکر گزارید.
يا أيها الذين آمنوا إنما الخمر والميسر والأنصاب والأزلام رجس من عمل الشيطان فاجتنبوه لعلكم تفلحون. ای کسانی که ایمان آورده اید، همانا شراب و قمار و بتها و تیرهای قرعه پلید و از عمل شیطان است، پس از آنها دوری کنید تا رستگار شوید. إنما يريد الشيطان أن يوقع بينكم العداوة والبغضاء في الخمر والميسر ويصدكم عن ذكر الله وعن الصلاة فهل أنتم منتهون. همانا شیطان می‌خواهد با شراب و قمار در میان شما عداوت و کینه ایجاد کند و شما را از یاد خدا و از نماز باز دارد. پس آیا شما خودداری خواهید کرد؟ وأطيعوا الله وأطيعوا الرسول واحذروا فإن توليتم فاعلموا أنما على رسولنا البلاغ المبين. و خدا را اطاعت کنید و نیز پیامبر را اطاعت کنید و از نافرمانی برحذر باشید. پس اگر روی گرداندید بدانید که بر پیامبر ما جز ابلاغ آشکار چیز دیگری نیست. ليس على الذين آمنوا وعملوا الصالحات جناح فيما طعموا إذا ما اتقوا وآمنوا وعملوا الصالحات ثم اتقوا وأحسنوا والله يحب المحسنين. بر کسانی که ایمان آورده و کارهای شایسته انجام داده اند گناهی در آنچه خورده اند نیست، اگر پرهیزکاری کنند و ایمان آورند و کارهای شایسته انجام دهند، سپس پرهیزکاری کنند و ایمان آورند، سپس پرهیزکاری کنند و نیکی نمایند و خداوند نیکوکاران را دوست می‌دارد. يا أيها الذين آمنوا ليبلونكم الله بشيء من الصيد تناله أيديكم ورماحكم ليعلم الله من يخافه بالغيب فمن اعتدى بعد ذلك فله عذاب أليم. ای کسانی که ایمان آورده اید، خداوند شما را به چیزی از شکار که دستها و نیزه هایتان به آن میرسد آزمایش می کند تا خداوند معلوم بدارد چه کسی در نهان از او می ترسد. پس هر کس بعد از آن تجاوز کند برایش عذاب دردناکی خواهد بود. يا أيها الذين آمنوا لا تقتلوا الصيد وأنتم حرم ومن قتله منكم متعمدا فجزاء مثل ما قتل من النعم يحكم به ذوى عدل منكم هديا بالغ الكعبة أو كفارة طعام مساكين أو عدل ذلك صياما ليذوق وبال أمره عفى الله عما سلف ومن عاد فينتقم الله منه والله عزيز ذو انتقام. ای کسانی که ایمان آورده اید، در حال احرام شکار را نکشید
و هر کس از شما به عمد آن را بکشد باید کفاره‌ای همانند آن از 4 پایان بدهد، به شرطی که 2 نفر عادل از شما برابر بودن آن را تصدیق کنند و به صورت قربانی به کعبه برساند، یا به جای قربانی اطعام مساکین کند، یا معادل آن روزه بگیرد تا کیفر عمل خود را بچشد. خداوند از آنچه گذشته درگذشت و هر کس که به این گناه بازگردد خدا از او انتقام میگیرد و خداوند نیرومند و انتقام گیر است. أحل لكم صيد البحر وطعامه متاعا لكم وللسيارة وحرم عليكم صيد البر ما دمتم حرما واتقوا الله الذي إليه تحشرون. شکار دریا و طعام آن برای شما حلال شده است تا برای شما و کاروانیان بهره ای باشد، و شکار بیابان تا موقعی که در احرام هستید بر شما حرام است، و از خداوندی که به سوی او محشور میشوید بترسید. جعل الله الكعبة البيت الحرام قياما للناس والشهر الحرام والهدي والقلائد ذلك لتعلموا أن الله يعلم ما في السماوات وما في الأرض وأن الله بكل شيء عليم. خداوند کعبه و ماه حرام و قربانی بینشان و قربانی نشاندار را وسیله ای برای استواری و سامان بخشیدن به کار مردم قرار داد. این گونه احکام برای این است که بدانید به تحقیق خداوند آنچه در آسمان ها و آنچه در زمین است میداند و مسلماً خداوند به هر چیز داناست. اعلموا ان الله شدید العقاب وان الله غفور رحیم. بدانید که خداوند سخت کیفر است و خداوند آمرزنده مهربان است. ما علی الرسول الا البلاغ والله يعلم ما تبدون وما تكتمون. بر پیامبر وظیفه ای جز رسانیدن پیام الهی نیست و خداوند آنچه را که آشکار می کنید و آنچه را که پنهان می دارید می داند. قل لا يستوي الخبيث والطيب ولو أعجبك كثرة الخبيث فاتقوا الله يا أولي الألباب لعلكم تفلحون. بگو ناپاک و پاک یکسان نیست و اگرچه کثرت ناپاک ها تو را به شگفتی اندازد، پس ای خردمندان از خدا بترسید تا رستگار شوید. يا أيها الذين آمنوا لا تسألوا عن أشياء إن تبد لكم تسؤكم وإن تسألوا عنها حين ينزل القرآن تبد لكم عفى الله عنها والله غفور حلیم. ای کسانی که ایمان آورده اید، از چیزهایی نپرسید که اگر برای شما آشکار گردد شما را اندوهگین کند، و اگر به هنگام نزول قرآن از آنها سؤال کنید برای شما آشکار می شود. خداوند از آنها عفو کرده است و خداوند آمرزنده بردبار است. قد سألها قوم من قبلكم ثم أصبحوا بها كافرين. به راستی گروهی قبل از شما از آن سؤال کردند سپس بدان کافر شدند.
ما جعل الله من بحيرة ولا سائبة ولا وصيلة ولا حام ولكن الذين كفروا يفترون على الله الكذب وأكثرهم لا يعقلون. خداوند هیچ گونه بحیره و نه سائبه و نه وسیله و نه حام را قرار نداده است، ولی کسانی که کافر شدند بر خدا دروغ می‌بندند و بیشترشان در نمی‌یابند. وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ تَعَالَوْا إِلَى مَا أَنزَلَ اللَّهُ وَإِلَى الرَّسُولِ قَالُوا حَسْبُنَا مَا وَجَدْنَا عَلَيْهِ آبَاءَنَا أَوَلَوْ كَانَ آبَاؤُهُمْ لَا يَعْلَمُونَ شَيْئًا وَلَا يَهْتَدُونَ. و هنگامی که به آنها گفته شود به سوی آنچه خدا نازل کرده و به سوی پیامبر بیایید، گویند آنچه نیاکانمان را بر آن یافته ایم ما را بس است. آیا اگر نیاکان آنها چیزی نمیدانستند و هدایت نیافته بودند باز هم از آنها پیروی می کنند؟ يا أيها الذين آمنوا عليكم أنفسكم لا يضركم من ضل إذا اهتديتم إلى الله مرجعكم جميعا فينبئكم بما كنتم تعملون. ای کسانی که ایمان آورده اید، مراقب خود باشید اگر شما هدایت یافته باشید. گمراهی کسانی که گمراه شده اند به شما زیانی نمی رساند. بازگشت همه شما به سوی خداست. آنگاه شما را از آنچه عمل می کردید آگاه می سازد. يا أيها الذين آمنوا شهادة بينكم إذا حضر أحدكم الموت حين الوصية اثنان ذوى عدل منكم أو آخران من غيركم إن أنتم ضربتم في الأرض فأصابتكم مصيبة الموت تحبسونهما من بعد الصلاة فيقسمان بالله إن ارتبتم لا نشتري به ثمنا ولو كان ذا قربى ولا نكتم شهادة الله إنا إذا لمن الآثمين. ای کسانی که ایمان آورده اید، چون مرگ یکی از شما فرا رسد در موقع وصیت باید از میان شما 2 نفر عادل را گواه بگیرد، یا اگر مسافرت کردید و مصیبت مرگ به شما رسید و مسلمانی را نیافتید 2 نفر از غیر خودتان را به گواهی بطلبید و اگر هنگام ادای شهادت در صدق آنها شک کردید آن 2 را بعد از نماز نگاه دارید تا به خداوند سوگند بخورند که ما حاضر نیستیم حق را به چیزی بفروشیم اگرچه خویشان من باشند و شهادت خدا را کتمان نمی کنیم که در این صورت از گناهکاران خواهیم بود. فإن عثر على أنهما استحقا إثما فآخران يقومان مقامهما من الذين استحق عليهم الأوليان فيقسمان بالله لشهادتنا أحق من شهادتهما
وما اعتدينا إنا إذا لمن الظالمين. پس اگر معلوم شد که آن دو مرتکب گناه خیانت شده اند و حق را کتمان نموده اند، دو نفر از کسانی که ستم دیده اند و نسبت به میت اولا هستند جای آنها را خواهند گرفت. آنگاه به خدا سوگند یاد کنند که گواهی ما از گواهی آن دو درست تر است و ما تجاوزی نکرده ایم و اگر چنین کرده باشیم از ستمکاران خواهیم بود. ذلك أدنى أن يأتوا بالشهادة على وجهها أو يخافوا أن ترد أيمان بعد أيمانهم واتقوا الله واسمعوا والله لا يهدي القوم الفاسقين. این روش به آنکه گواهی را به گونه درستش ادا کنند نزدیک تر است و یا بترسند که بعد از سوگندهای برسه سوگندهایشان رد شود و از خدا بترسید و گوش فرا دهید و بدانید که خداوند گروه فاسقان را هدایت نمی کند. يوم يجمع الله الرسل فيقول ماذا أجبتم قالوا لا علم لنا إنك أنت علام الغيوب. روزی که خداوند پیامبران را گرد آورد آنگاه بگوید در برابر دعوت حق چه پاسخی به شما داده شد؟ گویند ما را علمی نیست، بیگمان تو خود دانای رازهای نهانی. اذ قال الله يا عيسى ابن مريم اذكر نعمتي عليك وعلى والدتك إذ أيدتك بروح القدس تكلم الناس في المهد وكهلا وإذ علمتك الكتاب والحكمة والتوراة والإنجيل وإذ تخلق من الطين كهيئة الطير بإذني فتنفخ فيها فتكون طيرا بإذني وتبرئ الأكمه والأبرص بإذني وإذ تخرج الموتى بإذني وإذ كففت بني إسرائيل عنك إذ جئتهم بالبينات فقال الذين كفروا منهم إن هذا إلا سحر مبين. به یاد بیاور هنگامی را که خداوند به عیسی پسر مریم می‌فرماید ای عیسی پسر مریم نعمتی را که به تو و مادرت بخشیدم به یاد آور زمانی که تو را با روح القدس تقویت کردم در گهواره و بزرگی با مردم سخن گفتی و هنگامی که کتاب و حکمت و تورات و انجیل را به تو آموختم و هنگامی که به فرمان من از گل چیزی مانند شکل پرنده ای ساختی پس در آن می دمیدی و به فرمان من پرنده ای می شد و کور مادرزاد و مبتلا به بیماری پیسی را به فرمان من شفا می دادی و آنگاه که مردگان را به فرمان من زنده بیرون می آوردی و هنگامی که بنی اسرائیل را از آسیب رساندن به تو باز داشتم آنگاه که دلایل روشن برای آنها آوردی پس کسانی از آنها کافر شدند گفتند اینها جز جادوی آشکار چیزی دیگر نیست. وَإِذْ أَوْحَيْتُ إِلَى الْحَوَارِيِّينَ أَنْ آمِنُوا بِي وَبِرَسُولِي قالوا آمنا واشهد بأننا مسلمون. و بیاد آور
زمانی را که به حواریون وحی فرستادم که به من و فرستاده من ایمان بیاورید، گفتند ایمان آوردیم و گواه باش که ما تسلیم شده ایم. اذ قال الحواريون يا عيسى ابن مريم هل يستطيع ربك أن ينزل علينا مائدة من السماء قال اتقوا الله إن كنتم مؤمنين. و به یاد آور چون حواریون گفتند ای عیسی پسر مریم، آیا پروردگارت میتواند سفره‌ای از آسمان بر ما نازل کند؟ عیسی در پاسخ گفت اگر مؤمن هستید از خدا بترسید. قالوا نريد أن نأكل منها وتطمئن قلوبنا ونعلم أن قد صدقتنا ونكون عليها من الشاهدين. گفتند میخواهیم از آن بخوریم و دلهای من آرام گیرد و بدانیم که به ما راست گفته ای و بر آن از گواهان باشیم. قال عيسى ابن مريم اللهم ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك وارزقنا وأنت خير الرازقين. عیسی پسر مریم دعا کرد و گفت پروردگارا، خداوندا، از آسمان سفره‌ای بر ما بفرست تا برای اول و آخر ما عیدی باشد و نشانه‌ای از تو و به ما روزی ده که تو بهترین روزی دهندگانی. قال الله إني منزلها عليكم فمن يكفر بعد منكم فإني أعذبه عذابا لا أعذبه أحدا من العالمين. خداوند دعای او را اجابت کرد و فرمود من آن را بر شما نازل می کنم، اما هر یک از شما که بعد از آن کافر شود او را چنان عذابی می کنم که هیچ کس از جهانیان را چنان عذاب نکرده باشم. وَإِذْ قَالَ اللَّهُ يَا عِيسَى ابْنَ مَرْيَمَ أَأَنْتَ قُلْتَ لِلنَّاسِ اتَّخِذُونِي وَأُمِّيَ إِلَٰهَيْنِ مِن دُونِ اللَّهِ قَالَ سُبْحَانَكَ مَا يَكُونُ لِي أَنْ أَقُولَ مَا لَيْسَ لِي بِحَقٍّ إِن كنت قلته فقد علمته تعلم ما في نفسي ولا أعلم ما في نفسك إنك أنت علام الغيوب. و به یاد بیاور که خداوند می‌فرماید ای عیسی پسر مریم، آیا تو به مردم گفتی که من و مادرم را به عنوان دو معبود به جای خدا انتخاب کنید؟ عیسی گوید تو منزهی، من حق ندارم آنچه را که شایسته من نیست بگویم. اگر چنین سخنی را گفته باشم بیگمان تو میدانی، تو از آنچه در زمین من است آگاهی و من از آنچه در ذات پاک توست نمیدانم. یقینا تو خود دانای رازهای نهانی. ما قلت لهم إلا ما أمرتني به أن اعبدوا الله ربي وربكم وكنت عليهم شهيدا ما دمت فيهم فلما توفيتني كنت
أنت الرقيب عليهم وأنت على كل شيء شهید. من چیزی جز آنچه مرا به آن فرمان دادی به آنها نگفتم. به آنها گفتم خداوندی را بپرستید که پروردگار من و پروردگار شماست و تا زمانی که در میان آنها بودم مراقب و گواهشان بودم و چون مرا برگرفتی تو خودت مراقب آنها بودی و تو بر هر چیز گواهی. إن تعذبهم فإنهم عبادك وإن تغفر لهم فإنك أنت العزيز الحكيم. اگر آنها را عذاب کنی آنان بندگان تو هستند و اگر آنها را بیامرزی تو نیرومند و حکیمی. قال الله هذا يوم ينفع الصادقين صدقهم لهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا رضي الله عنهم ورضوا عنه ذلك الفوز العظيم. خداوند فرمود امروز روزی است که راستی راستگویان به آنها سود میبخشد. برای آنها باغ‌هایی از بهشت است که نهرها از زیر درختان آن جاری است و تا ابد جاودانه در آن میمانند. خداوند از آنها خوشنود است و آنها از او خوشنودند. این رستگاری بزرگ است. لله ملك السماوات والأرض وما فيهن وهو على كل شيء قدیر. فرمان روایی آسمان ها و زمین و آنچه در آنهاست از آن خداست و او بر هر چیز تواناست. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور ثم الذين كفروا بربهم يعدلون. ستایش برای خداوندی است که آسمان ها و زمین را آفرید و تاریکی ها و نور را پدید آورد و با این همه آنهایی که کافران شدند با پروردگار خیش دیگری را برابر می دارند. هو الذي خلقكم من طين ثم قضى أجلا وأجل مسمى عنده ثم أنتم تمترون. او کسی است که شما را از گل آفرید سپس مدتی را مقرر کرد و برای قیامت مدتی معین نزد اوست. با این همه شک می کنید. وهو الله في السماوات وفي الأرض يعلم سركم وجهركم ويعلم ما تكسبون. و اوست خداوند معبود در آسمان ها و در زمین، نهان شما و آشکار شما را میداند و آنچه به دست میآورید میداند. وما تأتيهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين. و هیچ نشانه ای از نشانه های پروردگارشان برای آنان نمی آید مگر اینکه روی گردان می شوند. فقد كذبوا بالحق لما جاءهم فسوف يأتيهم أنباء ما كانوا به يستهزئون.
به راستی آنان حق را هنگامی که سراغشان آمد تکذیب کردند. پس به زودی خبر چیزهایی که به مسخره می گرفتند به آنها خواهد رسید. ألم يروا كم أهلكنا من قبلهم من قرن مكناهم في الأرض ما لم نمكن لكم وأرسلنا السماء عليهم مدرارا وجعلنا الأنهار تجري من تحتهم فأهلكناهم بذنوبهم وأنشأنا من بعدهم قرنا آخرين. آیا ندیدند که پیش از آنها چقدر از امتها را هلاک کردیم؟ امتهایی که در زمین به آنها قدرت و اقتدار داده بودیم که به شما چنان قدرت و اقتداری نداده ایم و بارانهای پی در پی از آسمان بر آنها فرستادیم و از زیر آبادیهای آنها رودها را جاری ساختیم. آنگاه آنان را به کیفر گناهانشان نابودشان کردیم و پس از آنها گروهی دیگر را پدید آوردیم. ولو نزلنا عليك كتابا في قرطاس فلمسوه بأيديهم لقال الذين كفروا إن هذا إلا سحر مبين. و اگر کتابی بر کاغذ بر تو نازل کنیم که آن را با دستهای خود لمس کنند، قطعاً کسانی که کافر شدند میگویند این جز جادویی آشکار نیست. وقالوا لولا أنزل عليه ملك ولو أنزلنا ملكا لقضي الأمر ثم لا ينظرون. و گفتند چرا فرشته‌ای بر او نازل نشده است تا او را تصدیق کند، و اگر فرشته‌ای می‌فرستادیم قطعاً کار به پایان می‌رسید، سپس به آنها هیچ گونه مهلتی داده نمی‌شد و هلاک می‌شدند. ولو جعلناه ملكا لجعلناه رجلا وللبسنا عليهم ما يلبسون. و اگر او را فرشته‌ای قرار می‌دادیم حتما وی را به صورت یک مرد در می‌آوردیم. باز هم به گمان آنان کار را بر آنها مشتبه می‌ساختیم، همان گونه که آنها بر خود و دیگران مشتبه می‌سازند. ولقد استهزئ برسل من قبلك فحاق بالذين سخروا منهم ما كانوا به يستهزئون. ای پیامبر، به تحقیق پیامبران پیش از تو نیز مسخره شدند، پس سزای آنچه مسخره اش می کردند بر سر تمسخر کنندگان فرود آمد. قل سیروا فی الارض ثم انظروا کیف کان عاقبت المکذبین. بگو در زمین گردش کنید سپس بنگرید سرانجام تکذیب کنندگان چگونه بوده است. قل لمن ما في السماوات والأرض قل لله كتب على نفسه الرحمة ليجمعنكم إلى يوم القيامة لا ريب فيه الذين خسروا أنفسهم فهم لا يؤمنون. بگو آنچه در آسمان ها و زمین است از آن کیست؟ بگو از آن خداست که رحمت را بر خود مقرر داشته است. قطعا شما را در روز قیامت که در آن شکی نیست گرد خواهد آورد. کسانی که به خویش زیان رسانده اند پس ایمان نمی آورند.
وله ما سكن في الليل والنهار وهو السمیع العلیم. و از آن اوست آنچه در شب و روز آرام گیرد و او شنوایی داناست. قل اغیر الله اتخذ ولیا فاطر السماوات والارض وهو يطعم ولا يطعم قل إني أمرت أن أكون أول من أسلم ولا تكونن من المشركين. بگو آیا غیر خدا را ولی و یاور گیرم؟ خدایی که پدید آورنده آسمان ها و زمین است، اوست که روزی میدهد و به او روزی نمیدهند. بگو من مأمورم که نخستین کسی باشم که اسلام آورده است و فرمان یافته‌ام که از مشرکان نباش. قل إني أخاف إن عصيت ربي عذاب يوم عظيم. بگو همانا من اگر نافرمانی پروردگارم کنم از عذاب روز بزرگ میترسم. يصرف عنه يومئذ فقد رحمه وذلك الفوز المبين. هر کس که در آن روز عذاب را از او بگردانند و به وی عذاب نرسد، قطعا خداوند به او رحم نموده است و این پیروزی آشکار است. وَإِن يَمْسَسْكَ اللَّهُ بِضُرٍّ فَلَا كَاشِفَ لَهُ إِلَّا هُوَ وَإِن يَمْسَسْكَ بِخَيْرٍ فَهُوَ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٌ. اگر خداوند بخواهد زیانی به تو برساند، هیچ کس جز او نمیتواند آن را دفع کند، و اگر خیری به تو رساند پس او بر همه چیز تواناست. وهو القاهر فوق عباده وهو الحکیم الخبیر. و اوست که بر بندگان خود مسلط و چیره است و او حکیم آگاه است. قل أي شيء أكبر شهادة قل الله شهيد بيني وبينكم وأوحي إلي هذا القرآن لأنذركم به ومن بلغ أئنكم لتشهدون أن مع الله آلهة أخرى قل لا أشهد قل إنما هو إله واحد وإنني بريء مما تشركون. بگو چه چیز در گواهی بزرگتر و برتر است؟ بگو خداوند میان من و شما گواه است و این قرآن بر من وحی شده تا شما و تمام کسانی را که به آنها میرسد با آن بیم دهم. آیا به راستی شما گواهی میدهید که با خداوند معبودهای دیگری هستند؟ بگو من گواهی نمیدهم. بگو همانا او تنها معبود یگانه است و من از آنچه با او شریک قرار میدهید بیزارم. الذين آتيناهم الكتاب يعرفونه كما يعرفون أبناءهم الذين خسروا أنفسهم فهم لا يؤمنون. کسانی که به آنها کتاب داده ایم به خوبی او را می شناسند، همان گونه که فرزندان خود را می شناسند. کسانی که به خویش زیان رسانده اند پس ایمان نمی آورند. ومن أظلم ممن
من افترى على الله كذبا او كذب بآیاته انه لا یفلح الظالمون. و چه کسی ستمکار تر است از آن کس که بر خدا دروغ بندد یا آیاتش را تکذیب کند. به راستی ستمکاران رستگار نخواهند شد. وَيَوْمَ نَحْشُرُهُمْ جَمِيعًا ثُمَّ نَقُولُ لِلَّذِينَ أَشْرَكُوا أَيْنَ شُرَكَاؤُكُمُ الَّذِينَ كُنتُمْ تَزْعُمُونَ. و روزی که همه آنها را گرد آوریم، سپس به کسانی که شرک ورزیده اند میگوییم معبودهایی که آنها را شریک خدا میپنداشتید کجا هستند؟ ثم لم تكن فتنتهم إلا أن قالوا والله ربنا ما كنا مشركين. آنگاه پاسخ و عذرشان جز این نباشد که گویند به خداوند پروردگارمان سوگند که ما مشرک نبودیم. انظر كيف كذبوا على أنفسهم وضل عنهم ما كانوا يفترون. بنگر چگونه بر خویشتن دروغ گفتند و آن دروغ هایی که ساخته بودند همه محو و نابود شد. ومنهم من يستمع إليك وجعلنا على قلوبهم أكنة أن يفقهوه وفي آذانهم وقرا وإن يروا كل آية لا يؤمنوا بها حتى إذا جاءوك يجادلونك يقول الذين كفروا إن هذا إلا أساطير الأولين. و از آنان کسانی هستند که به تو گوش فرا می‌دهند و ما بر دلهایشان پرده ها افکنده ایم تا آن را نفهمند و در گوشهایشان سنگینی قرار داده ایم و اگر تمام معجزه ها را ببینند به آن ایمان نمی آورند تا اینکه نزد تو آیند و با تو مجادله کنند. کسانی که کافر شدند گویند این جز افسانه های پیشینیان نیست. وهم ينهون عنه وينأون عنه وَإِن يُهْلِكُونَ إِلَّا أَنفُسَهُمْ وَمَا يَشْعُرُونَ. و آنها مردم را از پیروی او باز می‌دارند و خود نیز از او دور می‌شوند. آنها جز خویشتن کسی را هلاک نمی‌کنند و نمی‌دانند. ولو ترى إذ وقفوا على النار فقالوا يا ليتنا نرد ولا نكذب بآيات ربنا ونكون من المؤمنين. و اگر آنها را هنگامی که در برابر آتش نگه داشته اند ببینی پس میگویند ای کاش بازگردانده می شدیم و آیات پروردگارمان را تکذیب نمی کردیم و از مؤمنان می بودیم. بل بدا لهم ما كانوا يخفون من قبل ولو ردوا لعادوا لما نهوا عنه وإنهم لكاذبون. نه چنین نیست، بلکه آنچه را که پیش از این پنهان می کردند برایشان آشکار شده و اگر بازگردانده شوند بی تردید به آنچه از آن نهی شده بودند باز می گردند و اینان دروغ گویانند.
وقالوا إن هي إلا حياتنا الدنيا وما نحن بمبعوثين. و گفتند هیچ چیزی جز این زندگی دنیای ما نیست و ما هرگز برانگیخته نخواهیم شد. ولو ترى إذ وقفوا على ربهم قال أليس هذا بالحق قالوا بلى وربنا قال فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون. و اگر آنها را به هنگامی که در پیشگاه پروردگارشان باز داشته شده اند ببینی، می‌فرماید آیا این حق نیست؟ گویند چرا قسم به پروردگارمان حق است. می‌فرماید پس به سزای آنچه کفر می‌ورزیدید عذاب را بچشید. قد خسر الذين كذبوا بلقاء الله حتى إذا جاءتهم الساعة بغتة قالوا يا حسرتنا على ما فرطنا فيها وهم يحملون أوزارهم على ظهورهم ألا ساء ما يزرون. آنها که لقای پروردگار را تکذیب کردند قطعاً زیان دیدند. هنگامی که ناگهان قیامت به سراغشان بیاید گویند ای افسوس بر ما که درباره آن کوتاهی کردیم. و آنها بار گناهانشان را بر پشتهای خود حمل می کنند. چه بدباری است آنچه را حمل می کنند. وما الحياة الدنيا إلا لعب ولهو وللدار الآخرة خير للذين يتقون أفلا تعقلون. زندگی دنیا چیزی جز بازیچه و سرگرمی نیست و قطعاً سرای آخرت برای کسانی که پرهیزگارند بهتر است. آیا نمی اندیشید؟ قد نعلم إنه ليحزنك الذي يقولون فإنهم لا يكذبونك ولكن الظالمين بآيات الله يجحدون. یقینا ما می‌دانیم که آنچه می‌گویند تو را غمگین می‌کند، پس آنها در حقیقت تو را تکذیب نمی‌کنند، بلکه این ستمکاران آیات خدا را انکار می‌کنند. ولقد كذبت رسل من قبلك فصبروا على ما كذبوا وأوذوا حتى أتاهم نصرنا ولا مبدل لكلمات الله ولقد جاءك من نبأ المرسلين. و به راستی پیامبرانی پیش از تو تکذیب شدند و در برابر تکذیب ها صبر کردند و در این راه آزار دیدند تا یاری ما به آنها رسید و هیچ کس نمیتواند کلام خدا را تغییر دهد و بیگمان اخبار پیامبران به تو رسیده است. وَإِن كَانَ كَبُرَ عَلَيْكَ إِعْرَاضُهُمْ فَإِنِ اسْتَطَعْتَ أَن تَبْتَغِيَ نَفَقًا فِي الْأَرْضِ أَوْ سُلَّمًا فِي السَّمَاءِ فَتَأْتِيَهُم بِآيَةٍ وَلَوْ شَاءَ اللَّهُ لَجَمَعَهُمْ عَلَى الْهُدَى فَلَا تَكُونَنَّ مِنَ الْجَاهِلِينَ. و اگر روی گردانی آنها بر تو گران آمده است، پس اگر میتوانی نقبی در زمین یا نردبانی به آسمان بجوی
آنگاه نشانه‌ای برای آنها بیاوری. و اگر خدا بخواهد آنها را بر هدایت گرد می آورد، پس هرگز از نادانان مباش. انما يستجيب الذين يسمعون والموتى يبعثهم الله ثم إليه يرجعون. تنها کسانی دعوت تو را اجابت می کنند که گوش شنوا دارند و خداوند مردگان را در روز قیامت برمی انگیزد، سپس به سوی او باز گردانده می شوند. وقالوا لولا نزل عليه آية من ربه قل إن الله قادر على أن ينزل آية ولكن أكثرهم لا يعلمون. و گفتند چرا نشانی از طرف پروردگارش بر او نازل نشده است؟ بگو بیگمان خداوند قادر است که نشانه ای نازل کند، ولی بیشتر آنها نمیدانند. وما من دابة في الأرض ولا طائر يطير بجناحيه إلا أمم أمثالكم ما فرطنا في الكتاب من شيء ثم إلى ربهم يحشرون. هیچ جنبنده ای در زمین نیست و نه هیچ پرنده ای که با دو بال خود پرواز می کند مگر اینکه امتهایی مانند شما هستند. ما در کتاب هیچ چیز را فروگذار نکردیم، سپس به سوی پروردگارشان محشور می گردند. والذين كذبوا بآياتنا صم وبكم في الظلمات من يشاء الله يضلله ومن يشاء يجعله على صراط مستقیم. و کسانی که آیات ما را تکذیب کردند کر و لال هستند و در تاریکی هایی قرار دارند. هر کس را خدا بخواهد گمراه می کند و هر کس را بخواهد او را به راه راست قرار خواهد داد. قل أرأيتكم إن أتاكم عذاب الله أو أتتكم الساعة أغير الله تدعون إن كنتم صادقين. بگو اگر راست میگویید به من خبر دهید، اگر عذاب خدا به سراغ شما آید یا قیامت برپا شود آیا غیر از خدا را میخوانید؟ بل إياه تدعون فيكشف ما تدعون إليه إن شاء وتنسون ما تشركون. نه، بلکه تنها او را میخوانید و اگر او بخواهد مشکلی را که برای آن او را خوانده اید برطرف میسازد و آنچه را شریک او قرار میدهید فراموش خواهید کرد. ولقد أرسلنا إلى أمم من قبلك فأخذناهم بالبأساء والضراء لعلهم يتضرعون. و ما به تحقیق به سوی امتهایی که پیش از تو بودند پیامبرانی فرستادیم، چون نافرمانی کردند پس آنها را به رنج و سختی‌ها گرفتار ساختیم تا زاری کنند. فلولا إذ جاءهم بأسنا تضرعوا ولكن قست
ولكن قست قلوبهم وزين لهم الشيطان ما كانوا يعملون. پس چرا هنگامی که عذاب ما به آنها رسید زاری نکردند، بلکه دلهای آنها سخت شد و شیطان هر کاری که می کردند در نظرشان آراست. فلما نسوا ما ذكروا به فتحنا عليهم أبواب كل شيء حتى إذا فرحوا بما أوتوا أخذناهم بغتة فإذا هم مبلسون. پس چون آنچه را به آنها یادآوری شده بود فراموش کردند، درهای همه چیز را به روی آنها گشودیم تا وقتی که به آنچه داده شدند شاد گشتند. ناگهان آنها را گرفتیم، در این هنگام همه مأیوس شدند. فقطع دابر القوم الذين ظلموا والحمد لله رب العالمین. ریشه قومی که ستم کرده بودند قطع شد و ستایش مخصوص خداوندی است که پروردگار جهانیان است. قل أرأيتم إن أخذ الله سمعكم وأبصاركم وختم على قلوبكم من إله غير الله يأتيكم به انظر كيف نصرف الآيات ثم هم يصدفون. بگو به من خبر دهید اگر خداوند گوش شما و چشمهایتان را بگیرد و بر دلهای شما مهر بزند، کدام معبود جز خدا میتواند آنها را به شما بازگرداند؟ ببین چگونه آیات را به شیوه های گوناگون بیان می کنیم، سپس آنها روی میگردانند. قل أرأيتكم إن أتاكم عذاب الله بغتة أو جهرة هل يهلك إلا القوم الظالمون. بگو به من خبر دهید اگر عذاب خدا ناگهان یا آشکارا به سراغ شما بیاید، آیا جز قوم ستمکاران نابود می شوند؟ وما نرسل المرسلين إلا مبشرين ومنذرين فمن آمن وأصلح فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون. و ما پیامبران را جز بشارت دهنده و بیم دهنده نمیفرستیم، پس هر کس که ایمان آورد و خویشتن را اصلاح کند نه ترسی بر آنان است و نه آنان اندوهگین میشوند. والذین كذبوا بآیاتنا یمسهم العذاب بما كانوا یفسقون. و کسانی که آیات ما را تکذیب کردند به خاطر کفر و نافرمانیشان عذاب به آنان میرسد. قل لا أقول لكم عندي خزائن الله ولا أعلم الغيب ولا أقول لكم إني ملك إن أتبع إلا ما يوحى إلي قل هل يستوي الأعمى والبصير افلا تتفکرون. بگو من نمیگویم خزاین خدا نزد من است و غیب نمیدانم و به شما نمیگویم من فرشته هستم، جز از آنچه به من وحی می شود پیروی نمی کنم. بگو آیا نابینا و بینا یکسانند؟ چرا نمی اندیشید؟ وأنذر به الذين يخافون أن يحشروا إلى ربهم ليس لهم من دونه
ليس لهم من دونه ولي ولا شفيع لعلهم يتقون. و با آن قرآن کسانی را که میترسند به سوی پروردگارشان گرد آیند بیم ده، زیرا که برایشان در آن روز دوست و شفیعی جز او نیست، باشد که پرهیزگاری پیشه کنند. ولا تطرد الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه ما عليك من حسابهم من شيء وما من حسابك عليهم من شيء فتطردهم فتكون من الظالمين. و کسانی را که صبح و شام پروردگارشان را میخوانند و خوشنودی او را میخواهند از خود دور مکن، نه چیزی از حساب آنها بر توست و نه چیزی از حساب تو بر آنها، پس اگر آنها را طرد کنی از ستمکاران خواهی بود. وكذلك فتنا بعضهم ببعض ليقولوا أهؤلاء من الله عليهم من بيننا أليس الله بأعلم بالشاكرين. و این چنین بعضی از آنها را با بعض دیگر آزمودیم تا بگویند آیا اینها هستند که خدا از میان ما بر آنان منت نهاده است؟ آیا خداوند به سپاسگزاران داناتر نیست؟ وَإِذَا جَاءَكَ الَّذِينَ يُؤْمِنُونَ بِآيَاتِنَا فقل سلام عليكم كتب ربكم على نفسه الرحمة أنه من عمل منكم سوءا بجهالة ثم تاب من بعده وأصلح فأنه غفور رحيم. و هرگاه کسانی که به آیات ما ایمان دارند نزد تو آیند، به آنها بگو سلام بر شما، پروردگارتان رحمت را بر خود فرض کرده که هر کس از شما از روی نادانی کار بدی مرتکب شود سپس بعد از آن توبه و درست کاری کند، البته او آمرزنده مهربان است. وَكَذَلِكَ نُفَصِّلُ الْآيَاتِ وَلِتَسْتَبِينَ سَبِيلُ الْمُجْرِمِينَ. و این چنین آیات را به تفصیل بیان می کنیم و تا راه مجرمان و گناهکاران آشکار گردد. قل إني نهيت أن أعبد الذين تدعون من دون الله قل لا أتبع أهواءكم قد ضللت إذا وما أنا من المهتدين. بگو من از پرستش کسانی که غیر از خدا می‌خوانید نهی شده ام. بگو من از هوس‌های شما پیروی نمی کنم که اگر چنین کنم قطعاً گمراه شده ام و از هدایت یافتگان نخواهم بود. قل إني على بينة من ربي وكذبتم به ما عندي ما تستعجلون به إن الحكم إلا لله يقص الحق وهو خير الفاصلين. بگو من دلیل روشنی از پروردگارم دارم و شما آن را تکذیب کرده اید و آنچه شما بدان شتاب دارید نزد من نیست. حکم و فرمان تنها از آن خداست، حق را بیان می کند و او بهترین جدا کننده است. قل لو أن
عندي ما تستعجلون به لقضي الأمر بيني وبينكم والله اعلم بالظالمین. بگو اگر آنچه که شما بدان شتاب دارید از نزول عذاب نزد من بود بر شما نازل می کردم و کار میان من و شما به پایان می رسید و خداوند به ستمکاران داناتر است. وعنده مفاتح الغيب لا يعلمها إلا هو ويعلم ما في البر والبحر وما تسقط من ورقة إلا يعلمها ولا حبة في ظلمات الأرض ولا رطب ولا يابس إلا في كتاب مبين. و کلیدهای غیب نزد اوست و جز او کسی آنها را نمی‌داند. آنچه را در خشکی و دریاست می‌داند و هیچ برگی از درختی نمی‌افتد مگر اینکه آن را می‌داند و نه هیچ دانه ای در تاریکی های زمین و نه هیچ تر و خشکی وجود دارد مگر اینکه در کتابی آشکار است. وهو الذي يتوفاكم بالليل ويعلم ما جرحتم بالنهار ثم يبعثكم فيه ليقضى أجل مسمى ثم إليه مرجعكم ثم ينبئكم بما كنتم تعملون. و او کسی است که روح شما را در شب میگیرد و آنچه در روز کرده اید میداند. سپس شما را در آن روز از خواب برمی انگیزد تا موعد مقرر فرا رسد. سپس بازگشت شما به سوی اوست. آنگاه شما را از آنچه انجام میدادید آگاه میسازد. وهو القاهر فوق عباده ويرسل عليكم حفظة حتى إذا جاء أحدكم الموت توفته رسلنا وهم لا يفرطون. و او بر بندگانش چیره است و نگهبانانی از فرشتگان بر شما میفرستد تا زمانی که یکی از شما را مرگ فرا رسد. فرستادگان ما جانش را میگیرند و آنها کوتاهی نمی کنند. ثم ردوا إلى الله مولاهم الحق ألا له الحكم وهو أسرع الحاسبين. سپس به سوی خدا که مولای حقیقی آنهاست باز می‌گردند. بدانید که حکم و داوری مخصوص اوست و او زود شمارترین حسابگران است. قل من ينجيكم من ظلمات البر والبحر تدعونه تضرعا وخفية لئن أنجانا من هذه لنكونن من الشاكرين. بگو چه کسی شما را از تاریکی های خشکی و دریا رهایی می بخشد؟ او را با تضرع و زاری و در پنهانی می خوانید و می گویید اگر ما را از این خطرات و بلاها رهایی بخشد مسلماً از شکر گزاران خواهیم بود. قل الله ينجيكم منها ومن كل كرب ثم أنتم تشركون. بگو
خداوند شما را از اینها و از هر اندوهی میرهاند، باز هم شما شرک می‌ورزید. قل هو القادر على أن يبعث عليكم عذابا من فوقكم أو من تحت أرجلكم أو يلبسكم شيعا ويذيق بعضكم بأس بعض انظر كيف نصرف الآيات لعلهم يفقهون. بگو او قادر است بر آنکه عذابی از بالای سرتان یا از زیر پایتان بر شما بفرستد یا شما را به صورت گروه گروه و پراکنده با هم بیامیزد و طعم جنگ و دو دستگی را به هر یک از شما به وسیله دیگری بچشاند. بنگر چگونه آیات را گوناگون بیان می کنیم تا آنان دریابند. وكذب به قومك وهو الحق قل لست عليكم بوكيل. قوم تو آن را تکذیب کردند در حالی که آن حق است. بگو من بر شما نگهبان نیستم. لكل نبأ مستقر وسوف تعلمون. هر خبری سرانجام و قرارگاهی دارد و به زودی خواهید دانست. وَإِذَا رَأَيْتَ الَّذِينَ يَخُوضُونَ فِي آيَاتِنَا فَأَعْرِضْ عَنْهُمْ حَتَّى يَخُوضُوا فِي حَدِيثٍ غَيْرِهِ وَإِمَّا يُنْسِيَنَّكَ الشَّيْطَانُ فَلَا تَقْعُدْ بَعْدَ الذِّكْرَى مَعَ الْقَوْمِ الظَّالِمِينَ. و هرگاه کسانی را دیدی که در آیات ما به بحث و گفتگو می پردازند از آنان روی بگردان تا به سخن دیگری بپردازند. و اگر شیطان تو را به فراموشی افکند پس هرگز بعد از یاد آوردن با گروه ستمگران منشین. وما على الذين يتقون من حسابهم من شيء ولكن ذكرى لعلهم يتقون. و چیزی از حساب و گناه آنها بر عهده پرهیزگاران نیست، ولی برای پند دادن و یادآوری باشد، شاید که پرهیزگاری پیشه کنند. وَذَرِ الَّذِينَ اتَّخَذُوا دِينَهُمْ لَعِبًا وَلَهْوًا وَغَرَّتْهُمُ الْحَيَاةُ الدُّنْيَا وَذَكِّرْ بِهِ أَن تُبْسَلَ نَفْسٌ بِمَا كَسَبَتْ لَيْسَ لَهَا مِن دُونِ اللَّهِ وَلِيٌّ وَلَا شَفِيعٌ وَإِن تَعْدِلْ كُلَّ عَدْلٍ لَّا يُؤْخَذْ مِنْهَا أُولَئِكَ الَّذِينَ أُبْسِلُوا بِمَا كَسَبُوا لَهُمْ شَرَابٌ من حميم وعذاب أليم بما كانوا يكفرون. و کسانی را که آیین خود را به بازیچه و سرگرمی گرفتند و زندگی دنیا آنها را فریب داده است رها کن و با این قرآن اندرزشان بده تا مبادا کسی به کیفر آنچه کرده است از کردار بد و گناه گرفتار و هلاک شود و در قیامت جز خدا نه یاوری دارند و نه شفاعت کننده ای. و چون این افرادی هر فدیه ای را به جای خود بدهند از او پذیرفته نخواهد شد. آنها کسانی هستند که به کیفر آنچه کرده اند گرفتار شده اند. نوشابه ای از آب جوشیده برای آنهاست و عذاب دردناکی.
به خاطر اینکه کفر می‌ورزیدند. قل أندعو من دون الله ما لا ينفعنا ولا يضرنا ونرد على أعقابنا بعد إذ هدانا الله كالذي استهوته الشياطين في الأرض حيران له أصحاب يدعونه إلى الهدى ائتنا قل إن هدى الله هو الهدى وأمرنا لنسلم لرب العالمين. بگو آیا غیر از خدا چیزی را بخوانیم که نه ما را سود می‌دهد و نه زیان می‌رساند و به عقب برمیگردیم بعد از آن که خداوند ما را هدایت کرده است؟ همچون کسی که شیطان او را با وسوسه در زمین گمراه کرده و سرگردان مانده است، در حالی که او یارانی دارد او را به هدایت دعوت می‌کنند و می‌گویند به سوی ما بیا. بگو به راستی هدایت خداوند هدایت واقعی است و به ما امر شده که تسلیم پروردگار جهانیان باشیم. وأن أقيموا الصلاة واتقوه وهو الذي إليه تحشرون. و اینکه نماز را برپا دارید و از او بترسید و تنها اوست که به سویش محشور میشوید. وهو الذي خلق السماوات والأرض بالحق ويوم يقول كن فيكون قوله الحق وله الملك يوم ينفخ في الصور عالم الغيب والشهادة وهو الحكيم الخبير. و اوست که آسمان ها و زمین را به حق آفرید و روزی که می‌فرماید باش پس موجود می‌شود. گفتار او حق است و روزی که در صور دمیده می‌شود فرمان روایی از آن اوست. دانای پنهان و آشکار است و او حکیم آگاه است. وَإِذْ قَالَ إِبْرَاهِيمُ لِأَبِيهِ آزَرَ أَتَتَّخِذُ أَصْنَامًا آلِهَةً إِنِّي أَرَاكَ وَقَوْمَكَ فِي ضَلَالٍ مُبِينٍ. و به یاد آور هنگامی را که ابراهیم به پدرش آزر گفت آیا بت‌ها را به خدایی میگیری؟ من تو و قوم تو را در گمراهی آشکار میبینم. وكذلك نري إبراهيم ملكوت السماوات والأرض وليكون من الموقنين. و این چنین ملکوت آسمان ها و زمین را به ابراهیم نشان دادیم تا از یقین کنندگان باشد. فلما جن عليه الليل رأى كوكبا قال هذا ربي فلما أفل قال لا أحب الآفلين. پس هنگامی که تاریکی شب او را پوشانید ستاره ای دید گفت این پروردگار من است و چون غروب کرد گفت غروب کنندگان را دوست ندارم. فلما رأى القمر بازغا قال هذا ربي فلما أفل قال لئن لم يهدني ربي لأكونن من القوم الضالين. پس هنگامی که ماه را تابنده دید گفت این پروردگار من است و چون غروب کرد گفت اگر پروردگارم مرا راه نمایی نکند
مسلماً از گروه گمراهان خواهم بود. فلما رأى الشمس بازغة قال هذا ربي هذا أكبر فلما أفلت قال يا قوم إني بريء مما تشركون. پس هنگامی که خورشید را درخشنده دید گفت این پروردگار من است، این بزرگتر است. اما وقتی که غروب کرد گفت ای قوم، من از آنچه برای خدا شریک قرار می دهید بیزارم. إني وجهت وجهي للذي فطر السماوات والأرض حنيفا وما أنا من المشركين. به تحقیق من روی خود را به سوی کسی آوردم که آسمان ها و زمین را پدید آورد. حق گرایم و از مشرکان نیستم. وحاجه قومه قال أتحاجوني في الله وقد هدان ولا أخاف ما تشركون به إلا أن يشاء ربي شيئا وسع ربي كل شيء علما أفلا تتذكرون. و قومش با وی به مجادله و ستیز پرداختند. گفت آیا درباره خدا با من مجادله و ستیز می کنید در حالی که مرا هدایت کرده است و من از آنچه با او شریک قرار می دهید نمی ترسم مگر پروردگارم چیزی را بخواهد. علم و دانش پروردگارم همه چیز را در بر گرفته است. آیا پند نمی گیرید؟ وكيف أخاف ما أشركتم ولا تخافون أنكم أشركتم بالله ما لم ينزل به عليكم سلطانا فأي الفريقين أحق بالأمن إن كنتم تعلمون. و چگونه از چیزی که شریک او قرار داده اید بترسم در حالی که شما نمی ترسید از آنکه چیزی را شریک خداوند قرار داده اید که هیچ گونه دلیلی درباره آن بر شما نازل نکرده است. پس اگر می دانید کدام یک از این دو دسته به ایمنی شایسته تر است؟ الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم أولئك لهم الأمن وهم مهتدون. آنان که ایمان آورده اند و ایمان خود را به شرک نیالودند ایمنی از آن آنهاست و آنها هدایت شدگانند. وتلك حجتنا آتيناها إبراهيم على قومه نرفع درجات من نشاء إن ربك حكيم عليم. و اینها حجت و دلایل ما بود که به ابراهیم در برابر قومش دادیم. درجات هر کس را بخواهیم بالا میبریم. همانا پروردگار تو حکیم و داناست. ووهبنا له اسحاق ويعقوب كلا هدينا ونوحا هدينا من قبل ومن ذريته داود وسليمان وأيوب ويوسف وموسى وهارون وكذلك نجزي المحسنين. و اسحاق و یعقوب را به او بخشیدیم
و هر یک را هدایت کردیم و نوح را نیز پیش از آن هدایت نمودیم و از فرزندان او داوود و سلیمان و ایوب و یوسف و موسی و هارون را هدایت کردیم و این چنین نیکوکاران را پاداش می‌دهیم. و زکریا و یحیی و عیسی و الیاس کل من الصالحین. و نیز زکریا و یحیی و عیسی و الیاس را هدایت نمودیم، همه از صالحان بودند. و اسماعیل و الیسع و یونس و لوطا و کلا فضلنا علی العالمین. و اسماعیل و یسع و یونس و لوط را هدایت کردیم و همه را بر جهانیان برتری داده ایم. و من آبائهم و ذریاتهم و اخوانهم و اجتبیناهم و هدیناهم الى صراط مستقیم. و نیز از پدرانشان و فرزندانشان و برادرانشان برخی را برتری دادیم و برگزیدیم و به راه راست هدایت نمودیم. ذلك هدى الله يهدي به من يشاء من عباده ولو أشركوا لحبط عنهم ما كانوا يعملون. این هدایت خداست که هر کس از بندگانش را بخواهد با آن هدایت می کند و اگر شرک می ورزیدند هر آینه آنچه را که انجام داده بودند از اعمال نیک آنها نابود می شد. اولئک الذین آتیناهم الكتاب والحکم والنبوة فإن يكفر بها هؤلاء فقد وكلنا بها قوما ليسوا بها بكافرين. آنها کسانی هستند که کتاب و حکمت و نبوت به آنان دادیم، پس اگر این مشرکان به آن آیات قرآن کفر ورزند به تحقیق ما گروهی را بر آن می گماریم که نسبت به آن کافر نیستند. اولئک الذین هدى الله فبهداه مقتده قل لا اسألكم عليه اجرا ان هو الا ذکری للعالمین. آنها کسانی هستند که خداوند هدایتشان کرده است، پس به روش آنان اقتدا کن. بگو من در برابر این رسالت پاداشی از شما نمی طلبم. این رسالت و دعوت چیزی جز پند و یادآوری برای جهانیان نیست. وما قدر الله حق قدره اذ قالوا ما انزل الله على بشر من شيء قل من انزل الكتاب الذي جاء به موسى نورا وهدى للناس تجعلونه قراطيس تبدونها وتخفون كثيرا وعلمتم ما لم تعلموا أنتم ولا آباؤكم قل الله ثم ذرهم في خوضهم يلعبون. و آنها خداوند را آنگونه که شایسته است نشناختند که گفتند خداوند بر هیچ بشری چیزی را نازل نکرده است. بگو کتابی را که موسی برای روشنایی و هدایت مردم آورد چه کسی نازل کرده است؟ شما آن را به صورت نوشته های پراکنده قرار می دهید
قسمتی را آشکار و بسیاری را پنهان می کنید و چیزهایی به شما آموزش داده شده که نه شما می دانستید و نه پدرانتان. بگو خدا آن را نازل کرده است، سپس آنها را با سخنان باطلشان رها کن تا سرگرم باشند و بازی کنند. وهذا كتاب أنزلناه مبارك مصدق الذي بين يديه ولتنذر أم القرى ومن حولها والذين يؤمنون بالآخرة يؤمنون به وهم على صلاتهم يحافظون. و این قرآن کتابی است مبارک که نازل کردیم که آنچه را پیش از آن از کتاب‌های آسمانی آمده تصدیق می کند و تا اهالی مکه و کسانی را که گرد آن ساکنند بیم دهی و کسانی را که به آخرت ایمان دارند به آن نیز ایمان می آورند و آنان بر نمازهای خود محافظت می کنند. ومن أظلم ممن افترى على الله كذبا أو قال أوحي إلي ولم يوح إليه شيء ومن قال سأنزل مثل ما أنزل الله ولو ترى إذ الظالمون في غمرات الموت والملائكة باسطوا أيديهم أخرجوا أنفسكم اليوم تجزون عذاب الهون بما كنتم تقولون على الله غير الحق وكنتم عن آياته تستكبرون. و چه کسی ستمکارتر است از کسی که دروغی به خدا بندد یا بگوید به من وحی شده است در حالی که به او وحی نشده است و کسی که بگوید من نیز همانند آنچه خدا نازل کرده است نازل می کنم و شگفت زده می شوی اگر ببینی هنگامی که این ستمکاران در سکرات مرگ فرو رفته اند و فرشتگان قبض روح دستها را گشوده و به آنان می گویند جانهایتان را بیرون آورید، امروز عذاب خفتباری در برابر آنچه ناحق بر خدا می گفتید و نسبت به آیات او تکبر ورزیدید خواهید دید. ولقد جئتمونا فرادا كما خلقناكم أول مرة وتركتم ما خولناكم وراء ظهوركم وما نرى معكم شفعاءكم الذين زعمتم أنهم فيكم شركاء لقد تقطع بينكم وضل عنكم ما كنتم تزعمون. و در روز قیامت خداوند می‌فرماید همانا شما یکه و تنها به سوی ما آمدید، همان گونه که روز اول شما را آفریدیم و آنچه را به شما بخشیده بودیم پشت سرتان رها کردید و شفیعانی را که شریک در امور خود میپنداشتید با شما نمیبینم. مسلماً میان شما بریده شده است و آنچه را خدایان و حامیان خود میپنداشتید از شما دور و گم شده اند. إن الله فالق الحب والنوى يخرج الحي من الميت ومخرج الميت من الحي ذلكم الله فأنا تؤفكون.
همانا خداوند شکافنده دانه و هسته است. زنده را از مرده خارج می سازد و مرده را از زنده بیرون می آورد. این است خدای شما، پس چگونه از حق منحرف می شوید؟ فالق الإصباح وجعل الليل سكنا والشمس والقمر حسبانا ذلك تقدير العزيز العليم. او شکافنده صبح است و شب را مایه آرامش و خورشید و ماه را وسیله حساب زمان قرار داده است. این اندازه‌گیری خداوند توانای داناست. وهو الذي جعل لكم النجوم لتهتدوا بها في ظلمات البر والبحر قد فصلنا الآيات لقوم يعلمون. و او کسی است که ستارگان را برای شما قرار داد تا در تاریکی های خشکی و دریا به وسیله آنها راه یابید. به تحقیق ما آیات و نشانهای خود را برای گروهی که می‌دانند بیان داشتیم. وهو الذي أنشأكم من نفس واحدة فمستقر ومستودع قد فصلنا الآيات لقوم يفقهون. و او کسی است که شما را از یک تن آفرید، پس شما را قرارگاه و امانتگاهی است. ما آیات خود را برای گروهی که در میابند بیان نمودیم. وهو الذي أنزل من السماء ماء فأخرجنا به نبات كل شيء فأخرجنا منه خضرا نخرج منه حبا متراكبا ومن النخل من طلعها قنوان دانية وجنات من أعناب والزيتون والرمان مشتبها وغير متشابه انظروا إلى ثمره إذا أثمر وينعه إن في ذلكم لآيات لقوم یؤمنون. و او کسی است که از آسمان آبی نازل کرد، پس به وسیله آن گیاهان گوناگون از زمین بیرون آوردیم. سپس از آن سبزه ها پدید آوردیم که از آن دانه های متراکم و از شکوفه نخل خوشه هایی نزدیک به یکدیگر بیرون آوردیم و باغ‌هایی از انگور و زیتون و انار، میوه‌هایی که برخی شبیه هم و برخی بی‌شباهت به هم هستند بیرون آوردیم. هنگامی که میوه داد به میوه آن و به رسیدنش بنگرید که همانا در آن نشانه‌هایی است برای گروهی که ایمان دارند. وجعلوا لله شركاء الجن وخلقهم وخرقوا له بنين وبنات بغير علم سبحانه وتعالى عما يصفون. و مشرکان برای خدا شریک هایی از جن قرار دادند در حالی که خداوند آنها را آفریده است و از روی نادانی برای خدا پسران و دخترانی ساختند. خداوند منزه و برتر است از آنچه توصیف می کنند. بدیع السماوات والارض أنى يكون له ولد ولم تكن له صاحبة وخلق كل شيء وهو بكل شيء عليم.
او پدید آورنده آسمان ها و زمین است. چگونه ممکن است فرزندی داشته باشد در حالی که همسری ندارد و همه چیز را آفریده و او به هر چیز داناست. ذلكم الله ربكم لا اله الا هو خالق كل شيء فاعبدوه وهو على كل شيء وكيل. این است خداوند پروردگار شما، هیچ معبودی به حق جز او نیست، آفریننده همه چیز است، پس او را بپرستید و او بر همه چیز نگهبان است. لا تدركه الابصار وهو يدرك الابصار وهو اللطيف الخبير. چشمها او را در نمیابند و او چشمها را در میابد و او باریک بین آگاه است. قد جاءكم بصائر من ربكم فمن ابصر فلنفسه ومن عمي فعليها وما انا عليكم بحفيظ. ای پیامبر به مشرکین بگو دلائل و بینش‌هایی از جانب پروردگارتان برای شما آمد، پس کسی که ببیند به سود خود اوست و کسی که نابینا شود پس به زیان خود اوست و من مراقب و نگهبان شما نیستم. وكذلك نصرف الآيات وليقولوا درست ولنبينه لقوم يعلمون. و این چنین آیات را گوناگون بیان می کنیم تا مبادا بگویند درس خوانده ای، و ما این آیات را برای گروهی که می دانند بیان می کنیم. اتبع ما اوحی الیک من ربک لا اله الا هو واعرض عن المشرکین. از آنچه که از سوی پروردگارت بر تو وحی شده پیروی کن، هیچ معبودی به حق جز او نیست و از مشرکان روی بگردان. ولو شاء الله ما اشركوا وما جعلناك عليهم حفيظا وما انت عليهم بوكيل. و اگر خدا می‌خواست شرک نمی‌ورزیدند و ما تو را بر آنان نگهبان قرار نداده ایم و تو کارسازشان نیستی. ولا تسبوا الذين يدعون من دون الله فيسبوا الله عدوا بغير علم كذلك زينا لكل أمة عملهم ثم إلى ربهم مرجعهم فينبئهم بما كانوا يعملون. و کسانی را که مشرکان به جای خدا می پرستند دشنام ندهید، مبادا آنها نیز از روی دشمنی و جهالت خدا را دشنام دهند. این چنین برای هر امتی عملشان را آراستیم، آنگاه بازگشت آنها به سوی پروردگارشان است، پس آنها را از آنچه عمل می کردند آگاه می سازد. و اقسموا بالله جهد ایمانهم لئن جاءتهم آیة لیؤمنن بها قل انما الآیات عند الله وما يشعركم أنها إذا جاءت لا يؤمنون. و آنها به سخت ترین سوگندهایشان به خدا سوگند یاد کردند که اگر معجزه‌ای برای آنان بیاید
قطعا به آن ایمان می آورند. بگو معجزات فقط نزد خداست و در اختیار من نیست. و شما ای مؤمنان چه می دانید که هرگاه معجزه‌ای هم بیاید ایمان نمی آورند. ونقلب أفئدتهم وأبصارهم كما لم يؤمنوا به أول مرة ونذرهم في طغيانهم يعمهون. و ما دلهایشان و دیدگانشان را دگرگون می کنیم همان گونه که از اول به آن ایمان نیاوردند و آنان را در سرکشیشان سرگردان رها می سازیم.